هموطن دوش بگیر، تو کشمیش نیستی ملت با عرقت حال کنن. یه چیزی هست به اسم دوران، اگه تازه بهش رسیده باشی از پشت گوشی هم معلومه. ایشالا که هر چی واسه ما خواست خدا اول به خودش بده. به بعضیا باز گفت تو اگه بگیر بودی جلو جیشتو میگرفتی، نه خودتو واسه ما. کشمش کل سال دنبال عرق شدنه، 10 شب محرم میاد قاطی عدس پلو کنه هاش بریزه. حکایت خیلی هست. با پول شرف به دست نیار، با شرف پول به دست بیار. تو دنگت رو بده، نمیخواد دلار بذاری پشت قاب گوشید. فقط چشای رنگی ارسی نیست، چشای سینم همینطوره. شیرها رفتند و روباهان بزرگی میکنن، با دم شیران شغالان بچه بازی میکنن. بیشه چون خالی شود از شیران، شغالان چشم بسته خود را قاضی میکنن. دنیا مال اوناییه که آیدی اینستاگرامشون رو زدن پشت شیشه عقب ماشینشون. ما زیادی زندگی رو سخت گرفتیم. شیرها رفتند و روباهان بزرگی میکنن، با دم شیران شغالان بچه بازی میکنن. بیشه چون خالی شود از شیران، شغالان چشم بسته خود را قاضی میکنن. نیستیم ولی به گوشمون میرسه. خودتو خراب نکن دایی. کلاغ که قهر میکنه 1000 تا گردو به نفع باغبونه. حکایت بعضی از آدمای دورمونه. تو موقع ختم طرف درگیر رنگ نوشابه و غذات نباش، نمیخواد تو شادی‌های طرف جبران کنی. تعهد باید تو مغز طرف باشه، وگرنه با 20 چک کردن کسی متعهد نمیشه. گرگ برای خودش میجنگه، سگ برای صاحبش. حکایت خیلی هست. تا دیروز کیک یزدی رو با کاغذش میخورد، حالا ویل زده تومه زیاده ما گشنه نیستیم. یه مرد یه جا پیدا میکنی سری نذار استوری، اول یه نگاه تو آینه بکن این گوخوری رو بهت میاد یا نه. به برکت یک گندم 100 علف هرز آب میخوره. اونی که نشه میکنه مهربونه، اونی که عرق میخوره اعصاب نداره. تو دیگه چرا؟ تو که قهوه میخوری. شما گوزم که به زور نگهداری خودشو چست میکن. آدم ها که دیگه هیچ. من بد اخلاق بودنم ثابت شد، ولی ذات و وفاداریم به کل هیکل اینا میارزه. بشقاب بقیه رو نگاه میکنی غذای خودت سر میشه. شریف بودن آدم ها بعد از جمع کردن سفرت معلوم میشه. لایک آدیداس مهم نیست، مهم اینه موقع دعوا باهاش فرار میکنی یا وای میستی. اصالت یعنی دلت نمیاد خیانت کنی، دلت نمیاد دروش بدی، دلت نمیاد دلو باشی، دلت نمیاد آدم ها رو بازی بدی. این سادگی نیست، این اصالت. با پدر مادرتون مهربون باشید، اونا هم اولین بار دارن زندگی رو تجربه میکنن.
ما پست میذاریم به خودش بگیره، اسکرین میگیره استوریش میکنه. وقتی که باعث شه آدما رو بشناسی، خودش برگ برنده است. شیرها رفتند و روباهان بزرگی میکنند، با دم شیران شغالان بچه بازی میکنند. بیشه چو خالی شود از شیران، شغالان چشم بسته خود را قاضی میکنند.